روزی روزگاری گرانی و بیکاری کمر ملت را خم کرده بودندی. هر جا میرفتی صدای شعار اهالی بلند بودند. تو تنگ فشفشه کت خدا باید گم بشه. ای وای، کت خدا رو چیکار دارین آخه؟ اون چنان بلایی سرتون بیارم که تو تاریخ فینیتو بنویسن. ترسی ز دشمن نداریم چون بسته این پوشک. دلمان خوش است به این دو سه موشک. آفرین آفرین. کت خدا زدن ناکارمان کردندی. در استادیوم علیه شخص شما حرفای نامربوط میزنندی. قال خاک بر اون سرت کنن. خب پس تو اینجا چه غلطی میکنی؟ برو و دخلشان را بیاورندی. کت خدا آقا رفتیم، اما آنها دخل ما را آورندیدندی. دهن مهن برامون نذاشتن. اصلا کی گفته اهالی برن فوتبال؟ از این به بعد ورود مردان به استادیوم هم ممنوع می باشندی، فوتبال هم حرام می باشندی. بیا اومدی ابروش رو درست کنی، زدی چششم کور کردی.